حاج آقا چند سال ساکن اینجا هستید؟ 34 سال. 34 ساله؟ 24 سال ساکن اینجا هستید. بعد چند ساله که با این دشواری دارید زندگی میکنید؟ دشواره؟ خیلی هم جای خوبیه. الان خوبه اینجا؟ یکی دشواره نداره اینجا، خیلی هم عالی. یک بشر از اون روز که من آمدم اینجا نشستم تا حالا یه دونه چوب میبرداشت نبود هیچ کاری هم کسی با من نداره. منم هیچ بشر کاری ندارم. الان خونه های شما تو ته نیست؟ نگفتن خراب میکنیم خونه هاتون؟ شما خراب میکنی؟ شهرداری من نفت خونه رو خراب میکنه. شهرداری چیه؟ اصلا اون چیه؟ اونو به من نشان بده. من نمیدونم. هر کدومش به من نشان بده اول. چیه جناب عالی؟ حاج آقا چه صحبتی با مسئولین دارید؟ خب مگر نمیگی رئیس شهرداری با اومده؟ من که شهرداری نیستم حاج آقا. و چیه؟ من اومدم مشکل شما رو بپرسم. مشکل ندارم من. مرسی. متشکرم.